دوستا و قومای گل سلام. انسان چای که تعلق از او قد شرق باشه یا قد غرب باشه یا قدگو مذهبی معاشره باشه یا قدگو روشنخیال معاشره باشه، به هر حال قد هر طبقه انسانی باشه و در مختلف ادوار انسان ها یک خواهشی بوده که یکو تر معاشره تشکیل بده، یکو تر اجتماع یا یکو تر جامعه کست تشکیل بده که منی انسان ها تفریق کم سے کم باشه. اتلیست که است از لحاظ اقتصادی منی انسان ها زیاد فرق نباشه. یک ایدیال است در ذهن انسان ها همیشه بوده و برای تلاش ها هم شده. گاه زمانه که منی تاریخ اگر انسان برتوخ کنی مذهبی گروه ها منیزی پیش بوده و برای مردم ها که است وعده ها هم داده شده که انسان ها که است او تر معاشره که است تشکیل بده مذهب که اونا منیزو انسان ها تقریبا که است از لحاظ معاشی زیاد منی خو فرق نداشته باشه. لیکن اگر ما توخ کنی بودیزم توخ کنی قد چند هزار سال عمر شد، یهودیت را توخ کنی، کریسچنیتی را یا عیساییت را توخ کنی که معلوم دارم است 2005 دیگه یعنی 2025 بخشش باشه مطلب از پیدایش حضرت عیسی علیه السلام دیگه مطلب 2000 سال تقریبا شده، یا اسلام را اگر توخ کنی که قریب 1,500 سال مطلب قدمات تاریخی داره. یعنی نه یهودیت، نه بودیزم، نه هندویزم، نه اسلام، نه عیساییت، هیچ کدام از این مذاهب باوجود از که دعوا دارن که اونا یک انسانی معاشره تخلیق کنه که منی از او تمام انسان ها یک برابر باشن، از کم سے کم از لحاظ اقتصادی دیگه موتوغ منی ای تا هنوز را قابل عمل نشده. منی ازی کلان پیغمبرات تیر شده، کلان امامات تیر شدن، کلان رهبرای مذهبی تیر شدن، لیکن هیچ کدام از ناکسته ایره بلیزی ایره تبالی پیاده نتنسته، این یک نظام آورده نتنستن که واقعا از لحاظ اقتصادی ما بین مردم زیاد فرق نباشه. پس وعده همیشه کس وعده برای فیوچر است که فر مثال یک زمانی مایه که منی زو کسته یا یک امام یا یک پیغمبر مثلا منی عیسی یا حضرت عیسی علیه السلام اگر دوباره بایه و یک جهان را کسته، یک جهانی برابر، یک جهانی پر از عدل جور کنه، یا امام مهدی کسته بایه مهدویت که اونا قبول داره که اونا کسته دنیا را پر از عدل منه. به هر حال مذهب بی اکسپکت انسان کی خواهش داره اظهار چی شده او صرف برای یک وعده د فیوچر برای انسان ها هسته دیگه. او را برای زو گو تایم لاین نی، مو خبر نی که کی مشه چرک برای زو گو تایم لاین نی، یگو وقت برای زو مختص نشده. به هر حال یک امید برای مذهبی طبقه برای مذهبی گروه ها هسته دیگه. در مقابل از او انسان ها مطلب نمانی پیشنه یک 200 سال وقتی که صنعتی انقلاب مایه، وقتی که ساینسی انقلاب مایه، انسان ها مینگرنه که یار یک کارایی که مثلا کسته انسان ها برای هزارها سال نمیتونست یا کسته او قابل عمل شده دیگه. ساینس کسته یا تکنولوژی انسان ها را ایقز قدرت ایقز طاقت داده که او کسته فورس های نیچر یا قوت های طبیعت را آرام کنه، اونا را کسته اهلی کنه دیگه. از دیل ازی برای انسان ها باز امید پیدا شد و امید پیدا شد که خو یک چیزی را که مذهب نتنسته، عقیده کسته نتنسته، شاید او کسته ساینس این تکنولوژی بهتره. همزو خاطر باز ای امید در دل انسان کسته زنده میشه که مو اگر صنعت را اگر و تکنولوژی را یا ساینس را مو در خدمت معاشره بیلی، در خدمت یک نظریه بیلی، یک نظریه سیاسی، یک نظریه اقتصادی و کوشش کنی ساینس د زور ساینس و تکنولوژی مو میتونی یک در معاشره جور کنی که از منی زود طبقاتی تفریق نباشه، یا حساب کنو که او تر معاشره باشه که منی زو اقتصادی تفریق کم سی کم باشه. خو یک امید د دل مردم جور شد. خب این معاشره که مو درو گپش میزنی که از یک طرف مذهب یا مذهبی گروه ها مطلب ایمیجین کردن
که مطلب مو شاید د زوری مذهب د زور عقیده مو کسته یعنی د زوری نفسیاتی کنترل مو بهتنیر کسته جور کنی یا د صورت تربیت انسانهای با اخلاق مو بهتنی در معاشره د وجود بیری خو ناکام شدن مطلب یک بیهیویرال والا دگالی مطلب د زون ساینس اند تکنولوژی شاید کسته بیری یا اردو معاشره چج کی تور ساینس اند تکنولوژی والا معاشره باشه یا چای که مطلب د بنیادی مذهب باشه د بنیادی تربیت انسان ها در بین تربیت اخلاق انسانی کسته باشه برحال اردوشی کسته که او تر معاشره ایمیجین منه او معاشره کسته یوتوپیا کسته مردم منیش مگه خب علما مطلب گبزی ذکر زی دو معاشره کدم دیگه با امینجی کسته فی الحال میلی ما کس واپس طرف زی معاشره مایم عالمو موری طرف یک سبجکتی که شاید دزی و قصد تعلق نداشته باشه لیکن مسئله امروزی جامعه آذره است و ما واپس مایم طرف زی معاشره یوتوپیا کسته برای زی کسته ما یک ساینسی اکسپریمنت را کسته اینجا ما ذکر شرمونم لیکن پیش از او که برم ما یک دو سبجکت یا دو تاپیکی که متعلق د معاشره آذره است میخوایم اونا رو کسته چیڈ کنم ذکر کنم که او را کسته یک اکسپریمنت کسته تا یک حد را اکسپلین میتونه اکسپلین مونه لیکن شاید برای بعض دوستا قابل قبول نباشه لیکن برای بعض دوستا کسته میتونه یک سورس انسپریشن باشه خو که یار اینی اکسپلینیشن هم میتونه اینی یک توضیح هم کسته میتونه برای زو باشه خب او مسئله چیست مسئله که دمانی معاشره آذره است خاص پر د سوشل میڈیا شما توغمونین مردم کسته شکایت نکی یاره ی اولتا یا نوجوان نسل از مو کسته دروز دیست از مو کسته موره بس بعض مردم کسته او را بلیم منه برای مردمایی که مهاجرت کرده نزدیک جای ماده دینوان مثال منی کویته مردم کسته بلیم منه یا فر مثال کسته که مردمایی که از کابل آمدن فرم دختروی نوجوانایی که از کابل آمدن اینا چرکی در یک مختلف ماحول کتشتن در یک مختلف کلچر کسته کتشتن وقت اونا کسته قد کلچری کویته قد ماحول کویته اونا هماهنگی ندار نزاکتای ثقافتی نزاکتای فرهنگی از این معاشره را کسته نموفهمن دیگه مزو خاطر اونا تا کارامونن که باعثی بے آبرویی میشه یا باعثی خرابی معاشره میشه و این صرف بلیم کس صرف ده حدی کویته نیست صرف ده حدی که تو بگیار این صرف مخصوصی مردم کویته است نه این منی امریکا هم که است نالی شما منی پالیتیکس خبر است نه منی امریکا هم صرف نه منی یوروپ هم است منی ایران هم است منی هندوستان هم است دیگه او کسی چیز میگه که شما منی پالیتیکس امریکا خبر استین میگه یاری که اینجا کرایم که است یا فر مثال که جرایم که اضافه میشه یک وجه ازی که است یک کلان وجه ازی که است ای ایمیگرنتس است یا مردمای مهاجر که است خموتر که د کویته مردم مهاجر بلی من اینجا هم که است میگه دیگه یا فر مثال که است اگر اینجی بیکاری یا فر مثال بیروزگاری میشه اور که است وجهش که است چیز است مهاجر است به هر حال مهاجر یک طبقه مظلوم است که اونا کسته چرکی ریشه نداره در نو معاشره اختیار ندارن در نو معاشره دیگه مزو خاطر کسته اکثری مردمای منم مطلب منی مهاجر مردمای انی هستند که اونا ارتکاب جرم نمونن یا فر مثال مردمانی هستند که او از نزاکتای فرهنگی معاشره که اونا را هوست کردن معاشره میزبان کسته اونا را نظرانداز منن یا منی از معاشره صحیح جذب نموشن دیگه ما نمیگم که کارا نموشه لیکن اکثر مردمی مهاجر که اونا مظلوم است اکثر مردمشی صرف میخواین که اونا یک جای داشته باشن که بشنن یک زندگی بهتر داشته باشن یک زندگی امن تر داشته باشن یک زندگی که برای اولادای یک بهتر زندگی داشته باشن اکثری چیزی از نکسته مهاجر طبقه چه در هر ملکی باشه اونا مخمسی از نه اینمی چیز هست این چیز که منی کویته هم است لیکن خود گفتم که مهاجر طبقه مهاجر که در هر جای باشه او بی دست پای او مظلوم است او بی دفاع است آسان تارگت است از خاطر مردم که است ناخون نشان خورمونم گفتم که صرف در حد کویته هم نیست در هر لیول در منی پوری دنیا میشه خب لیکن
دیگه یعنی مردم خاص طور پر بله سوشل میدیا نشون ده که فرم سالگو دختروی که مثلا کسته به نوری قرار منه یا به چمرسی منه یا فرم سال او قرار منه که برای معاشره کسته تهوع آور است یعنی مردم دلش خراب میشه دلش بد شي ما یا فرم سالوره متم که از اکسپتیبل لیولی رویه فرهنگی کسته از او که ده تا است یعنی فرمسال کسته بسیار از لحاظی قابل قبول نیست برای زو معاشره کسته مطبی رفتاری قرار که نه روی دروی کیمرا کسته مایمونه یا فرمسال این چیزار که نه مردم مبرا و اور دنامی آزره کسته تشریح میده مردم اونر کسته برای معاشره کسته بیزیتی خیال و اور بلیم شر کسته زیادتر بلی مهاجرین برای معاشره لیکن ما اینجا یک چیز دیگه میگم مطبی یک ساینسی چیزا رو میگم که من یزو کسته ای چیز رو کسته اکسپلین مونه برای یزو کسته شما کسته کم صبر کنین ما کسته وقتی اکسپریمنت گفتم شاید برای بعض دوستا کسته کنوینسینگ باشه یا برای بعض دوستا کسته یک ما نمیگم که واقعا کسته و امی ترهی باید چونه چرکی و اکسپریمنت که شده و تجربه که شده بلی مشا شده بلی معاشره مشا شده لیکن برایشون کسته بعض دروازه ها کسته واز میتونه کرده. خب دیگه ما گفتم که ما دو فینومنا از من معاشره از رم یک فینومنا دیگه است شما دچ مسته که من پاکستان کسته یک چیز یک تیم کافی کسته تبلیغ شد دبلیش که گفت بچه دو هیچه شاید کسته شما شنده باشین که گفت یارا شما کسته امی سایز فامیلی خور کسته محدود کنین ای کسته برای اولادش مم خوب است برای خودون شما خوب است امی عالم کسته برای بعضی اساس برای معاشره از برای سوشل میدیا کسته مردمار کسته تبلیغ نکی یاره اگر اولاد تربیت نمیتنین اولاد خرچ پورا نمیتنین نکن اولاد نکن دیگه شما شنده نی که بار کسته زیادتر مردم کسته برایش کسته مگه و ای بعض مردم خیال نکی بسیار کسته انتلیجنت اگر ای گبر تو میگی تو بسیار نشان ذهانت خور نشو میدی نشان علمیت خور نشو میدی یا نشان سرخلاصی بدوخ کسته اشاره نی بغیر صرف چرکی مطلب صرف طرف اقتصادی اکسپکتزی کسته چیزا منه مردم کسته توجه میده لیکن ما که نال اکسپریمنت که مگم منیزی کسته مگه نه حتی که اگر تو اقتصاد تو بهترین هم باشه یعنی از لحاظ اقتصادی تو گو کمبود نداشته باشی از لحاظ چیزا کسته وسایل کسته تو چیزا نداشته باشی لیکن اگر اوور کراودینگ که میشه اوور کراودینگ یعنی یک جگه که آبادی کسته که زیاد میشه او کسته از خود او بلی رویای افرادی از او اجتماع کسته اثرانداز میشه بزینال ما خب پیش ازی که ما مطلب انترپریتیشن زور کنم ما کسته اول خودی اکسپریمنت را یا اول خود از تجربه ها را کسته بریشم ذکر شدم. خب نام از ساینتیست است کالهون و کسته در امریکا میشیست امریکایی ساینتیست کسته از 1958 تا 1962 از او بعدم کسته او یک سلسله های اکسپریمنت را کسته او کسته برای نیشنل انستیتیوت آف منتل هیلت کسته و برای زو کسته کار میکرد به هر حال او کسته در دور زو ساینسدانا کسته بسیار مثلا کسته یک انترستید بده مثلا مردم ساینتیستا کسته دلچسب بده که امی حد اکثری از اینکه مثلا یک آبادی زیاد چن حد اکثر از در کجاست که از بعد آبادی ناقابل برداشت شونه برای یک ملک یا برای یک جامعه یا فرمسال برای زمین کسته چرا که وسایل زمین خو محدود دیگه و زمین خو نمیتونه که انلیمیتد انسان ها را برای صوت کسته جای بده نه فرمسال بنیم زی کامرا کسته قال تو انسانار مطلب اگر مو آدمار چخی کن بیندختی منش خو یک حد دیگه از یک حد بعد یعنی جگه نمونه منی زی کسته گو اسپیس کسته نمونه بذکر خال خو انسانایی که زندگی نه اونا خود وسایل د کار داره اونا خانه د کار داره ترانسپورت د کار داره هیلت د کار داره ایژوکیشن د کار داره لباس کسته د کار داره اونا کسته سوشل لایف از خود د کار داره او تفریح در برای خود کار داره خود تمام از این وسایل است دیگه هر چیز که نباشه زمین کسته محدود از لحاظ وسایل تو تا یک حد کسته میتونه برداشت کنه بازم زو خاطر ساینسدانا کسته انترستید بود دلچسپی داشت که حد اکثری که آبادی را برداشت میتونه انسان ها را در یک وقت بلی زمین و چی قض میتونه چرا که آبادی انسان ها را تیزی کسته گروه منه دیگه کتاش نمور خب
دمنی از این ساینسدان هم که گفتم کلهون که برای نشنل انستیتیوت آف منتل هلت کار میکرد، او دلچسپی میگیرم اگر مو موش را که استعمال کنی و شما خبر استین منی انگلیزی که است مایس قد ریت که است دو مختلف دوستایی که اینترستید است ما بریم مایس که است ریزه موش است، موشای ریزه که است اون که است رایس، اونایی که کټه است اونا که است ریت مگه نه شما شاید منی یاردوش که است فرق روش کداشته ریزه تاینی گفته انگلیزی کیوت شاید برای دوست آواز کیوت نه، لیکن بعضی اشکسته تر کټای خاص طور پر بنی امریکا کې موشای کټه است او نوروی ریت مگه واقعا که است سایز شکسته کټه است. به هر حال دیگه نالی مطلب که است او اکسپریمنت خور که مونه تجربات خول ده بله ریت مونه مزبط که است او بله مایس یا بله ماوس هم که است مونه. خب به هر حال اینجی که است شما خبر استین که اکثری دوایای نور که میخوای بیره اول که است بله موش که است اکسپریمنت میشه نه عدید که مطلب خو ساید افکتس که است بله موش کم سی کم فایده شی مطلب از نقصانی دوایی زیاد است بزرگ است میتونه استستی بره اکسپریمنت بله انسان ها کنه وقتی که بله انسان هم که است مطلب اپروف شد بزرگ است بله مارکت که است اجازت میده. خب موش که است بسیار که است در انسان نزدیکه از لحاظ اناتومیش از لحاظ فیزیولوژیش که است یعنی جسم که است از بیولوژیش که است قد انسان که است بسیار نزدیک است. دیگه بزو خاطر کلهون که است موش را که است انتخاب منه 4 دنه خالص نسل موشار میگیره که مطلب اون صحتمند باشه چیزا باشه مطلب خود چیز نه که از منی وایلد که است گرفته باشه یعنی از منی جنگل گرفته باشه از منی گوخانه گرفته نه او که است خود از اون لیب موشا که است منی لیب که است کټشت منی لیبارټری که است تاکه اون ناجور نباشه صحتمند باشه تاکه مطلب تو پاپولیشن که تو استارت منی در نباشه که مثلا د منی زو یا گو ناجوری یا گو کمی یا گو چیز دیگه باشه که بله اکسپریمنت تو یا بله تجربه تو اثر انداز شونه. به هر حال 4 دنه هیلدی موش که است از او که است اکسپریمنت چیزانه گفتم که الان گابی چیز نمیزد گابی یوتوپیا میزد نه یک دنیای مو گپ میزنی که د منی زو که است وسایل که است یا فر مثال ریسورسز یا از لحاظ دولت که است او ایکوال که است باشه. دیگه ای که است چیکار نه یک دن ریت یوتوپیا که است جوړنه یوتوپیا مثلا د زیسینس جوړنه که مثلا یک جای که برای ازنا که جوړنه کوشش نه که منی از او جای که است مطلب خانه که برای مش جوړنه دیگه مثل خانه مدل انسان را که مطلب چند منزله خانه جوړ کو راه برای جو که است مختلف که جوړ کو انټرېسټینګ است نال شما اگر آنلاین اگر سرچ کنید د نام بیهیویرل سینک گوگل کن بیهیویرل سینک که است ای تاپیکا که است برای شما که است مای تجربات مای دوستایی که انټرېسټډ است که میخواه ای تجربات زیر که است توخ کنن برای که است کل آرتیکل لیکاشته کتاب لیکاشته فیلم بجوشته بسیار مت پاپولر شده. خب ما پیش از اینکه از بله تاپیک که است برو بدرشونم دیگه نال ما که است خود ذکر زور منم. خب یوتوپیا که است د چی سنس بده که ای موش که است گو پردیتر نداشتن یعنی موشا که است شکاری نداشتن یا گو دشمن نداشتن یک دنیایی که بالکل امن امان است برای موشا که میخواد برای استارت کن و اودار که است unlimited food مطلب که است و unlimited water مطلب آب دیگه نال مثلا یعنی موشا که است هر تیم که اونها میخواست خوراک بخوره خوراک اویلیبل بود یعنی unlimited مطلب بریز نه گو محدود گو حد بریز نه نداشت خوراک همیشه بریز نه که است اویلیبل بود یعنی خوراک کمی خوراک نباشه آو که است همیشه که است اویلیبل باشه. یعنی تو چیز میخوای دیگه ایدئال دنیا است تو موی دیگه مثلا تو بغیر از اینکه گو کار کنی گو کوشش کنی خوراک تو است آو تو است ماحول تیار طور ملاو میشه و او ماحول که است سیف سیکیور و محفوظ است تو گو دشمن نداره گو چیز نداره. خب اینی که است یک ایدئال دنیای دیگه علی مذهبم که است مو یک دنیای جور کنی که منیزو انسان ها گشنه نباشه فقیر نباشه که است گو کمبودی گو چیز که است نداشته باشه خانه ملاوش نه جگه ملاوش نه از دل که است زندگی بهتره. خب اینجا که است ساینسی علام که است ایمی ایدئال بود که خب ساینس و تکنولوژی که است مورو کیپیبل مونه که منیز دنیا گو کس گشنه نمونه گو کس لوج نمونه گو کس بی خانه نمونه بی تعلیم نه تمام مطلب از لحاظ که است برای تو برابر باشه تمام انسان ها که است برایشی و ناجوریار که است از غول که است گم کنه انسان ها که است دیسیبیلیتی نداشته باشه کوتیش به ناجوری که است برایشی زندگی خور که است انجایبل پر آرام پر چیزه که است زندگی که خب طبیعی تصوراتی
مذهب و ساینس مو کسته گپش کرد ال برای موش کسته گیتر ماحول کسته کلون چیزن از با تو نکار پاپولیشن از نکسته چیکار میشه دیگه شروع پاپولیشن موشا بسیار د تیزی کسته گروه پاپولیشن بسیار د تیزی کلان میشه لیکن یک لیولی که میرسه یک لیولی پاپولیشن از نکه د یک لیول که میرسه رویای موشا کسته استی استی بدلی شدو شروع منه خب این بسیار اهمه این شما کسته غور کن ای کسته شما رو اکسپلین منه چیز رو کسته اکسپلین نه اونو که شما میگن بلیم منن که این مهاجره آمد این معاشره از مور خراب کرد ای چی کسته این شما رو اکسپلین نه تو اینجا منیزی مهاجر نیه این موشا کسته تمامش هم نسل هسته هم از یک خاندان کسته استارت نی 4 دانه موشی که بدن پوری امزی آبادی موشا که از یک 4 دانه موشی که مطلب استارت شده دیگه آبادی از نکی اوور کراود میشه آبادی از نکی دیگه لیول که میرسه رویای موشا کسته استه بدلی شده شروع میشه اینج رویان کسته چطور بدلی میشه که اول هیرارکی هیرارکی مطلب موشایی که دامیننت هسته و موشایی که نان دامیننت هسته موشایی که زیردست هسته موشایی که دامیننت هسته اون کسته چیکار بشه که فرمثال کسته بعضی میلایش کسته دامیننت موشا کسته اونا استه اگریسیو شدو شروع منه مثلا کسته اونا بدخویی اونا کسته اتیک کدو شروع منه فیمیل را کسته اتیک کدو شروع نه مثلا کسته خاتونو را اتیک کدو کسته شروع نه دیگه کسته نه صرف کسته از لحاظی چیزه کسته شروع میشه در مقابل ازو بعضی موشای دیگه کسته استه اونا کسته ویدرال کدو شروع نه یعنی اونا چکار نه ویدرال مطلب دزی سنس ما که فرمثال اونا تو اونا کیار تیم که دیگه موشا در اونان مخرا دو بیروسته اونا د خانه کسته میشنه برو بدر نمیشه اون دیگه اونو تیم صرف برو بدر میشه تو اونا که دیگه موشا خواست دیگه موشا کسته چیزانی بزنا برو بدر میشه نان بخرا دیگه که ما واپس کسته اونجا پر دیگه این موشا کسته گفتم اونا که دامیننت موشا اونا کسته استه اگریسیو شدو شروع میشه یک مطلب صرف در رویه اگریسیو بودو الان که خوراک اویلیبل است دیگه او اویلیبل است پس اینا برای چیز کسته درو جنگ نه بس اینا کسته سری میل و فیمیل هم کسته درو منی جنگ نه تر که فرمثال خواسته که مثلا اینا موشا تریتوریال دیگه موگه یار ما یک جگه داشته باشم از خود داشته باشم میل کسته و بس یک چندن فیمیل کسته گرد خود جمع منه بزرگ کسته کوشش نکسته پروتکت کنه سری نی چیزا کسته نیچرال چیزا است دیگه اینچ کسته چیکار میشه رویا که آبادی که زیاد میشه رویا کسته استه تبدیل میشه که باز موشا کسته مطلب جنسی رویای موشام کسته استه بدلی میشه جنسی رویای موشا کسته دزی سنس بدلی میشه که باز موشا اونا کسته چیکار میشه که اونا رو میگه پین سکشوال اینی است که نمیگه که تو میلی نمیگه که تو فیمیلی اما هر دونه موشی که برابر شد دیگه کسته او مطلب بریزو کسته اینترستید شوق میگیره مطلب اینترستید میگیره دیگه ما ساده ترین زبان این میگه مطلب قچ جنسی عمل نمیگه که مطلب او میلی فیمیلی چیز است چیز نیست دیگه اونور میگه پین سکشوال بعضی کسته اکسترا چیزا میشه یعنی مثال کسته هایپر سکشوال میشه هایپر سکشوال کسته د زو سنس هایپر سکشوال رو میگه که مثلا کسته اگر او د هیت است یا د هیت نیست بخشش باشه دوستان ساینتیفیک سابجکت دیگه و اکسپریمنت ما کسته باید بگم شاید برای دوستا بازی بگه یار تو این موضوعات کسته چیزا نداره لیکن ساینسی والا چیزا که ماد مدیکال والا که ماد تو وادی چیزا کس قول پس کن خب اون جاندارا میگه چای که او د هیت بوده نه در تیم مطلب چنگا و دیگه مطلب بله دماغش کسته سکشوالیتی کسته مشهور میگه هایپر سکشوال کسته خو این کسته اب نارمال بیهیویر است که ما در اون یک پین سکشوالیتی یا فرمثال کسته هایپر سکشوالیتی کسته و هوموسکشوالیتی که حالا مثلا شما من دنیای غرب کسته شما میگن گبی لیزبیانز را میزنه یا فرمثال مرتکو قد مرتکو و خاتونو قد خاتونو کی مطلب اینترستید میگره دیگه اینی مطلب این رویار درو کسته اینجی بنی موش کسته درو اکسپلین ایز اوور کراود بدو ایز فایننس نیه اینجی اقتصادی نیه اینجی مسئله بیهیورال مسئله نفسیاتیه مسئله سوشل است مسئله است درسته که موشک جکی میشه از یک لیولی خو علما بزرگ اکسپلین مطلب کم برایش کست بیل ما اول رویار کست چیزا کنم که موز تاپی خود برو بدر نشنی خب باز دیگه چی کار میشه گفتم که اگریسیو میشه باز موشا پین سکشوال میشه بعضی کسته هایپر سکشوال میشه بعضی کسته چیزا جور میشه هوموسکشوال میشه لیکن یک
کلان حصه موشک است اونا چیز جور میشه اونا هیچ اینترستید نمیگیرن لوز نه اینترست خود لوز نه دمنه سکشوال اکتیویتی خالی برای از که آبادی باشه آبادی تو مینتین شونه آبادی تو گرو کنه سکشوال اکتیویتی در کار داره ضرورت داره دیگه یا کلان حصه موشک است اینترست خود بالکل اعلانه اونا کسته بالکل منیزی کسته چیزا نمیشه خب یک بر منی خاتونویز نکسته یعنی منی فیمیل موشک کسته اونجم کسته رویا بدلی میشه رویا کسته مطلب کسته چیزا بدلی میشه خالی موشک وقت که آبادیش کم بود اونا کسته اول خوب پرگننسیایشی کامیاب پرگننسیا بودن مطلب از او دویم کسته اونا ترم خور مکمل میکردن باز از او هیلدی نونوا کسته پیدا میکردن و مادرایش که بودن اونا نونوای خور خیالش میکردن نرسینگش میکردن خیال میکردن نونوای کسته کتا میکردن ای که آبادی موشک زیاد میشه استه فیمیل موشک است یعنی خاتونوش اونا کسته پرگننسیایش زیادتر کامیاب نمیشه دیگه اینی کامپلیکیشنی پرگننسی منیز نکسته زیاد میشه مثلا شما منی معاشره چیزا کسته توکن منی معاشره حضرت توکن یک جنریشن پیش شما توکن خاتونو نخاننده بوده خاتونو سی اولیاء نبوده اولیای کچه بوده خانه سی نبوده سهولیات سی نبوده مردم کسته یک ساده بجلی داشتن کولا در میدادن انگیتی بودن سی دیگه مادرن سهولیات خانه نبوده سی هیتینگ نبوده سی کلکین سی دروازه نبوده خانه همونطور که گفتم گیلی بوده سی غسل خانه نداشتن خوراکا سی نبودن مردم کسته نخاننده بودن و دکتر مردم زیاد شروع نداشتن لیکن ما تو منی که مطلب پرگننسیا اکثر کسته کامیاب بوده بغیر سی سیکشن بودن هیلدی بودن و خاتونو کسته هر کدامش کسته 5 دانه 6 دانه 7 دانه یک بلوک کسته اولاد کسته مکدن لیکن این حال شما کسته توکن منی معاشره نو کسته نو جنریشن کسته شما توکن اول کامپلیکیشنز پرگننسی د قراری کسته پرگننسی کسته نموشن بس پرگننت که موشن کامیاب ترمش کسته کمپلیت شدوش کسته دزو دوران یگولو کامپلیکیشن باوجود از که مدیکال میشه باوجود خوراک خیال میشه باوجود از که خواننده ان گوگل تون یوتیوب تون باوجود از که دکتر مورن باوجود از که خانه‌اش سهولیات هر چیز کسته برابر هستن لیکن تو منی که مثلا پرگننسی بس از او قدم اهم منی موشک کسته درو چیز میشه ما اونایی که پرگننسی شی کمپلیت میشه بیبی دیلیور منن بس اونا کسته استه اما مادرانه والا اسکیلز چی ازیاد چی موره یعنی موشک کسته ازیاد چی موره که بیبی خود چطور خلش بیله یعنی مرگ و میری بیبیش کسته زیاد میشه یعنی اسکیلز خوریا اما خاتونی والا دازرگی که مگم خاتونی ام خاتونی ازیاد چی موره شما علمانی معاشره از خود تو که مثلا پیشنه جنریشن گفتم اسکول نمو رفتن کالج نرفتن خاص تو که مثلا خانی خوره اولاد خوره صحیح سنبال میکردن یعنی که مثلا های دیگری قد کட்ட دیگری خواندگی هوشیاری کسته توغنی که دمنه تربیت اولاد یا فیزیکال کلان کدوش کسته استرگل نن خاطرو ایرمانم که معذرت نمیکنم انگلیس را ما مثلا الان پیچی خمنی امریکا است بسیار برای خاطر دخترو سخت تر میشه پرگننسیش کسته از بعد اولاد تربیت کدوش بسیار استرگل نه منی خانداری و خانه سنبال کدو اینی چیزا که است خاتونو تقریبا زیاد رفته گلوگی اسکیلایز شکسته سیریس میگم دیگه خوب بار اینجا بر بگرد تو میگه اینجا گلوگ فامیلیا که است مطلب اسکیلز و فامیلیایی که استیبل فامیلیایی که مثلا دختر مطلب زیر دستی کی باشه از کی اسکیل زیاد بگیره مطلب اینج که است فامیلیا او تر نمونده شو خبر استن دیگه علی امریکا ما ورشم چه قصه کن موز منی تاپه خوال منی از گفت هنوز معاشره شم ترسته که فرم سال فامیلیا استیبل آجا است ایکا است خاله است زنای بیرار است سهیلیاش است خلاصه یک سپورت سیستم یک فامیلی سیستم است که پیش فامیلیایی که فیمیلز که اسکیلز که در اوز یک دیگه خو منتقل منن دیگه قد یک دیگه سلام مشوره نه ممکن باوجود از مو کسته مینگرنی استرگل نه دیگه اینجا کسته موشا اونا که بیبیز که دیلیور نه اونا کسته استی امو بیبیر سنبال کدوش مو اسکیلز که بیبیر سنبال نه کټنه اونا کسته استی زیاد چمور یعنی د زولی ول مرسه که مرگ و میر منی اولاداش کسته بسیار کسته زیاد میشه بدمزو خاطر گفتم که رویار نال تو کنی
اگریسیو بوده، دوران اگریسیو که تو منی جنگ فساد نکلوک مش تو میز نموکشی، خاص طور پر اگریسیو که مش بیبیز را که مکشتن یا یکرتا کنیبالیزم نیست که یک مش دیگه مش مخور، خاص طور پر بیبیایی که مردن یا مثلا یک موش که مردن دیگه موشش که سور مخوردن. الان که خوراک کم نبوده، من میگم خوراک کمی نبوده، خوراک اویلیبل بوده، آو کست میشه اویلیبل بوده. یعنی رویا کست استی منی مردم کست منی موشا کست بدلیم شده و حالا اسپیس خسته دیگه یک دامیننت موشا کسته در یک جای بزن اکثر موشایی که مطلب سباردینیت بوده، مثلا موشایی که کمزور موشا بوده اونای در صورت گروه کسته در یک جای کسته جمع میشه. این کسته اینا مثال ماب زیر میده، یعنی منی انسانی رویارم کسته که شما کسته توخ کنی یک علاقه کسته سیتا میشته توخ مثلا علاقه شی خانه شی خانهش کسته توخ مثلا کسته سڑکای پراخ خانه پراخ پارک است، پراپر ماحول است، پراپر چیز است. لیکن یک جایی که غریب است که سبربرنی شهرها یک جای تو موره که دنس یک کلان توتال آبادی کست اونجا که جمع میشه، اونجا درگز میشه، اونجا کسته کرایم کسته میشه، اونجا کسته کارای بد مطلب غیر اخلاقی میشه، اونجا کسته جنگ و فساد، اونجا کسته اونجا زیاده پولوشن و میلگی و بیروزگاری و نخواندگی شما خبر هستین دیگه، ناجوری دیگه. اون سیم سیچویشن کسته منی موشا کسته تو صورت گروه کسته اونایش که چیز یک جایی که جمع شده، یک جایی که مخوردن، یک جایی که چیزا میکردن آو مخوردن، نان مخوردن، یک جایی که طوله کسته، یک جایی که کسته جمع شدن دیگه. اینا کسته تو خو مثلا کسته وجه امزی خاطر که اونجا وایلنس میشه، پرگننسی ناکام میشه و مطلب غیری نارمال کسته اب نارمال سکشوال بیهیویر که مشام ترکی گفتم پین سکشوالیزم، هایپر سکشوالیزم، هوموسکشوالیزم یا باز یک کلانی سیز نه کسته ایج اینترستد نمیگیره، کلانی سی میلز کسته اید اینترست اید فیمیل اینترستد نمیگرفتن، باز اونا کسته که اینی اینترست کی نمیگیرن منی چیزا کسته یا خب پرگننسی کم میشه، چرکی مطلب سکشوال اکتیویتی کم میشه و اونایی که پرگننت میشه اونایی کسته ترخ پرانه اونیا که ترخ کی پرانه دیلیور کی مونه باز از بعد بیبی خورسنبال نمونه مرگ میری بیبی کسته زیاد میشه. باز امروز خاطر آبادی استی آبادی از نکتب کتم شد یک لیول که میرسه از بعد آبادی استی شرنک نه، باوجود از اینکه آبادی سایز شریزه میشه استی باوجود از بیهیویر رویای مشاک است ریورس نمیشه، یعنی بدلی نمیشه. امروز خاطر رو کسته نامزیر مده بیهیویرال سینک بس مزبنیزی کسته کلهون کسته چیز نتیجه میره، کلهون این نتیجه رو میگیره. مگه اگر یک معاشره ای که ما میخوای یوتوپیا جور کنی، یوتوپیا همونطور که من گفتم که مذهبی گروه ها کسته چیزا داره که ما یک اوتر معاشره جور کنی که تمام برابر باشه، وسایل برای تمام چیز برابر باشه، بس مدرنیزی ساینس هم زوله گم میزنی دیگه. مگه اگر تونجی آو باشه، خوراک باشه، اگر اوور کراودینگ کی معاشره که موشه رویا بدلی میشه. خب دیگه مگه مطلب رویا که بدلی میشه استی رویا که دیتورییت نه مطلب خراب میشه. اوور کراودینگ مطلب بد رفتاریار تیز نه، رفتار شرکست تیز نه. لیکن بزون گده یک لیول میرسه مگه پیش ازی که مو از گشنگی بمری مو کسته از دیونه شدو ممری، یعنی یک معاشره پیش ازی که بس بین بر از خاطر گشنگی او معاشره از دیونه شدن ممره، یک معاشره دیونه شده ممره. انسترکشن یک معاشره کسته، تخریب یک معاشره از اینی است که فرم مثال کسته وسایل کمه، از خاطر ازی است که معاشره مید دیونه میشه، مایند خلوز منه، ذهن خلوز منه. از یاد چی مورد که در صورت گروه چطور زندگی کنه، از یاد چی مورد چیزی او رویا منی معاشره مایه که او رویا کسته او معاشره از تباه منه. امروز خاطر رو کسته بیهیویرال سینک دنج کسته نام شیر میده و باوجود از بعد که میگه آبادی کم هم شونه و یک دفعه که تو اسکیلز خلوص کردی و اسکیلز رو تو دوباره آورده نمیتونی. امروز خاطر کسته مو بعضی معاشره رو میگنی که باوجود از اینکه در اوتر جای دنیا هستن که اونجا کسته حساب کنو که دینوال مثال منی امریکا شما یک طبقه های انسانی رو نامش نمیگرم دیگه شما اونجوش کردن که در صورت غلام اینجا ورده شدن چیزاشتن دیگه اونا که یک دفعه که لوز کردن و اسکیلز چیزی خلوص کردن در او ریکاور نمیتن. باوجود از اینکه حکومت ملی ایژوکیشن چی
میزنه برای هاوسینگشی برایش چیزا مونن، لیکن نه در اونجا که است درگ، در اونجا که است کرایم، در اونجا که است خلاصه که است یکی نخانه، یکی مثلا که است انواع و اقسامی جنسی بیهیویرالی که غیر اخلاقی باشه منیز نه که است زیاد دیگه لچری دیگه اینی مطلب توخ کنو هر وہ چیزی که از لحاظ اخلاقی مطلب یک معاشره تباه کنه منیز نه که زیاد میشه. باوجود از اینکه حکومت‌ها کوشش کنه، باوجود از اینکه گلوگ ارگانایزیشن‌ها کوشش کنه تا چیزا میشه تو خود درو ریورس نمیتونه، چرا که یک دفعه یک معاشره لوز کد و اسکیلز رکسته بزرگ کسته تو ریورس نمیتونه. خب دیگه ما گفتم که این تجربه که شده، این اکسپریمنت که شده، خب ولی دنیای موش شده، منی جامعه موشا شده، ما نمیتونیم مطلب دایرکتلی برای معاشره انسانی بیری، چرا که شما خبر هستین که انسان نسبت به موش که است لازمی است که عقلمندتر دیگه ذره گفتو ازمنی است دیگه تو حکومت مو جامعه موشا خو نتونسته مثل انسان اوری یک ریلیجیس ریولوشن بیره، مذاهب انترودیوس کنه، نتونستن یک کلچرال ریولوشن بیره، نتونستن صنعتی، نتونستن ساینسی بیره، خو انسان تو متبینی چیزا را ورده دیگه. مذهب یک کلانترین انونشن انسان است، یک کلان تخلیق انسان است، نظریه ها که انسان آورده یک از مطلب کلچرلی ولا که یک از آورده فرهنگی که مطلب انسان ایجاد چیزا که جامعه هایی که انسان تشکیل داده، ساینس تکنولوژی که انسان آورده، نه تمامش نشانه های تخلیقی بودن انسان است. اگرچه منی موشا هم که است اونایی که دیوینت بودن، اونایی که فرمثال سابوردینیت بودن، اونا مثلا انویشن داشتن، مطلب من یک رویه از نه خالی تقریبا نبوده، بعضی رویه انوویتیو هم داشتن، لیکن این طرز که یک معاشره که د سینک مور بیهیویرال سینک منی معاشره ما اخلاق شي سینک مطلب که است غرق شدن، یعنی که رویهش غرق شده شروع میشه، رفتاری غرق شده میشه، به زور تور کست ریورس کدوش کست برای سخت میشه. خب این مطلب از منی دنیای مشد دیگه گفتم که انسان کست مختلف است، لیکن مو منی اردو چیز که است پراللز میگن، مثلا ما د منی چیزا که است پرگننسی رو ما که است مثال شده دم منی معاشره شهری قد دهاتی امروز روز که امروز هم است امیالم خاتنو منی دهاتا که است سی اسکول نمورن، سی کالج نمورن، منی خانه گیلی زندگی نه، یا فرض مثال منی خانه زندگی نه که پراپر سهولیاتی ازی که ایر تمپریچر شر کنترل کن، خانه شر گرمی خیش کنترل کنه، گرمی او شر یخی و گرمی او شر کست کنترل کنه، مطلب یک سینیتیشن خانهش کست سی باشه، سی خوراک کست بریش باشه، سی لایتینگ کست بریش داشته باشه دیگه. او چیزا نیست من دهاتا کست ما درو گپ میزنم یالی، لیکن مو تو اون کی خاتنو کست پرگننت بشن، سرجری نموشن، پیش دکتر بغیر یک دکتر ویزیت نه، هلدی چیزا کست درن و یک خاتو 5-6 تن 7 تن 8 تن اولاد نیال شما خبر استین امیال که منی پوره دنیا است، از تمام هایست ریتی گروت کسته منی انسان ها کسته منی افریقا، یعنی افریقا را نشانی سیمبولی چیز است، سیمبولی فقر است، سیمبولی گشنگی است، سیمبولی ناجوری است، سیمبولی جنگ است، فساد است، لیکن منی موضوع علاقه از تمام ریت رفتاری گروتی آبادی انسان استان زیاده. پیشرفته ترین معاشره انسان ها کسته مثلا امریکا است، مثلا استرالیا است، منی یوروپ است، رفتاری تو اینش تو کن خاتنوشی چیزش کسته است تمام مطلب پیشرفته ترین ملکای دنیا کسته، چای حتی که ژاپن نین که صرف داد مغرب باشه، پیشرفته ترین معاشره انسانی کسته اونجی برت ریت لویست است منی دنیا کسته. پس مطلب که است مو از دیل ازی که مو درو چیز میگی که وسایل که زیاد میشه، چیزا که زیاد میشه، آبادی که زیاد میشه، که است از خود باز رویه باز بیهیویرال که است چینجز میره، باز بیهیویرال که است چینجز میره. پس وقتی که شما میگرین که مردمایی که دزی دور که آیفون های نو لیتست آیفون که است درن، خانه های لوکس گفته چیزا که است درن، هر رنگ سهولیات برش ملام شه، هر رنگ کالا ملام شه، هر رنگ تعلیم بریز ملام شه، هر رنگ خوراک ملام شه، د اونجی که است مومنگنه که رویه انسانی که است بدلی میشه، سکشوال رویه انسانی بدلی میشه در اون که است
یا فرمثال که اون یک بلوک اسکیلزی که برای سروایولی معاشره باشه، برای چیزی معاشره باشه، و اسکیلز اسپیشی دخترو موره، اسپیشی بچه ها موره درو دیگه. ای که صرف اینی است که یک طبقه یک جای مهاجرت کرده ماده که و اینفلوئنس کرده، ای اکسپلین نمونه، چرا که مهاجر خیلی خطر کم، مهاجر خو مظلوم، مهاجر خو ولنریبل است تا که سپورت لوکال کست نباشه. این یک چیزی دیگه که است اکسپلین و است که درو آبادی یک جای زیاد شده، یک آبادی دنس شده، آبادی که است بهنگام است دیگه. برای ازی که است امزو خاطر خودی کلهونم که است که از منی اکسپریمنت خزمنی تجربه خو که نتیجه میگیره مگه برای ذهن انسان که است، برای ذهن انسان، برای نفسیات انسان از تمام کلانترین امپکتفول چیز که است ماحول است، فیزیکال ماحول است دیگه. امزو خاطر شما میگرنین او جایی که مردم واقعا درباره معاشره خو، درباره جامعه خو که است فکرمند هستن، واقعا که است سیریس میگیرن از این که مطلب نو نسل چقدر چیکار میشه تو کونا که شهر خور که دیزاین نه، علاقه خور که دیزاین او فیزیکال امپکت از خبر است. امزو خاطر که است جای پارک میله، امزو خاطر که است پیاده رو، جای پیاده رو میله، امزو خاطر که است او برای درخت که است برای جای جوړ، برای جانور که است برای خود که است جگه جوړ، خانه خور تر دیزاین جوړ که برای که است کب د غول پرایوسی باشه دیگه. ای تر نمونه رنگیز موری، تر نمونه که دیوال ده دیوال چسبیده، چت ده چت چسبیده، دیوالا بالمر خانه بلی خانه منزل بلی خانه منزل نی که مطلب که است دیگه آدمار که است تخته کدری سڑکار تنگ ریزه گلیا که است ریزه دیگه. خو شما خودم چیم که است بیشتر سوچ کن دیگه. المانی زو معاشره که نه سه پارک داره، نه سه جای بازی که است جور منی، نه جای درخت است، نه سه جای واک کنی، نه پرایوسی مردم باشه دمنی خانهش که است، دمنی چیزیش که است آدمار خالی تختنی کانکریت بلی کانکریت اندختری طبقه بلی طبقه که است بال کدری یا مردمار که است تخته کدری بلی سر آدم ده تا آدم که است جنگل کانکریت که مودرو جور منی او خو بله فیزیکال ماحول تو بله رویه انسان که است فرق از دی لزو که شما اگر بگین صبح آبادیشم دکلاین منه، آبادیشم دکلاین نکنه، در نظر از ما که است ای یک کلان غلط فهمی است. خو اینال ما جوابی بچه دوهی اچیر که است ما اینچی برایشم میدم. تو که ما گفتم که مطلب یک 50 سال پیش مطلب ساینسدانا شاید در تصور مکد یک 60 سال پیش مردمات تصور بود که آبادی انسان کست از یک لاز اکسپلورد منه اور کست تو گروت روکش نمیتنه. اینال کست ما تر رو مثال چر دادم که او جایی که غریب ترین جای است ملک است در مقابلش پیشرفته ترین جای ملک است، پیشرفته ترین آبادی انسان رو تام بره. چرا که آبادیک دخترو اول خارسی نمونه، بچه اول خارسی نمونه تافل کتاو مرشی از بعد اولاد نمونه رویا کست بدلیشته. گفتم که ایتر میشه که بچه قد بچه اینترستید، دخترو قد دخترو اینترستید میشه. گفتم که مثلا منم که ما چیزا پروموت نمونم درو میگم که رویا درو بدلی میشه و او از خود یک ریزنینگ داره. باز اولاد نمونن، اولاد که شوق دارن که میخواد اولاد کنه، پرگننسی هاش کسته نمیشه که پرگننسیش تو سرجریش ده برو بدرن شه که بس سرجریش بزو تربیت اولاد کسته سنبال کدوش بریش سختی نه استرگل نه اسکیلزی که درو ازیاد چی مور هم مرتیکه هم خاطو کسته اینجا درو باوجود خواندگی، باوجود از اینکه وسایل، باوجود از اینکه تعلیم، باوجود از اینکه سپورت دکتر است که نرس است که سایکولوژیست است که هر انواع و اقسامی سهولیات است، باوجود از اینکه این اسکیلز کسته درو از پیش مردم مور دیگه. امزو خاطر ملکایی که وعده دادن که بچه دوی چه لیکن اونا کسته اقتصادی طور پر هم ترقی کردن، از لحاظ اقتصادی ترقی کردن، از لحاظ چیزم که ترقی کردن اونا کسته درو آبادیش درو پیر میشن. منم گم آبادیش کم شده، آبادیش درو زیاده لیکن پیر والا آبادیش درو اضافه میشه. نوجوان نسل کی طاقت داره، قدرت داره، صلاحیت کار داره، اونا کسته درو شرینک کنه. یعنی بله نوجوان نسل کسته دباو درو زیاد میشه. از یک طرف نونوایی که اونا درو سنبال کنه، از یک طرف که است اونا درو کاست لیوینگ تو بالمر، انفلیشن درو بالمر، از یک طرف است که آبادی که تو پیر والا طبقه داره اونا که است اضافه میشه. خوب بوجه دیگه هر دو طرفه که است یک حصه طبقه نوجوان طبقه که است انتر درو زیر. خو رویه چرا بدلی میشه؟ اینا مثلا ما که است کم بریشم که است اکسپلین کنم. یک وجهی که رویه انسان ها بدلی میشه، انسان که است یک حد داره
که مطلب او چقدر سوشل کانتکت برداشت میتونه. مثلا کسی او دیپند دیگه، انسان د انسان دیپند. بعض انسانایی که سوشل او کم مطلب که نمبر اف کانتکت سوشل کانتکت که تو داری انویلینگ والا که مطلب تو چقدر دیر قد مردمان روی دروی میشی او مطلب تالرنس زیاده دیگه، او زیادتر است. بعض مردمان کم است، بعض مردمان کم، بعض مردمان کم. بعض مردمان که یک چند لیولی کانتکت که زیاد میشه اونا کست استرس میده، استرس از او قد زیاد میشه که او ریکرته میتونه بریش چیزا جور کنه دیگه. همزو خاطر دیپند نه، لیکن از یک حدی که unwanted کانتکست که زیاد شونه امونا که خیلی سوشل است امونا هم منده میشه، برای نام کست استرسفول میشه. و همزو خاطر کست رویه از نه بدلی میشه دیگه. همزو خاطر تو برای حل چی، برای سولوشن چی است که تو فیزیکال انوایرمنت که تو داری، ماحولی که تو در منیز وسته تو رو باید کست تو دیزاین کنی که بیشک آبادی ها که زیاد است تو منیزو کسته یک فیزیکال کانتکت بهتنی یک چیزا کنی اکسپتیبل باشه برای مردم. او قصد باشه که او قصد استرسفول باشه که برای مردم کسته نفسیاتی مسئله جور کنه، سوشل مسئله جور کنه. برای اینزو کسته رویای انسان ها رو تربدی کنه که او پورا معاشره رقت خودتو کش کنه، دا غرق کدو کسته شروع کنه. پس همزو خاطر پرایوسی بسیار اهم است، پارک بسیار اهم است، واکویز کسته بسیار اهم است، جای بازی کسته بسیار کسته اهم است دیگه. این بهنگم آبادی که مشخص طور پر ما کی طرف مریابات که تون بلیزو کووا که بال شده یا طرف بروری که تون که درو جنگل درو منزل بلی منزل کسته که درو بال اینا کسته آدم را درو بخی ترس میده که عاقبت ازی معاشره کسته چی طرف موره. ای فیزیکال چیزار کسته رویش کسته کجا ای چی قصبلی رویا کسته نگاتیو امپکت. اگر گفتم که اگر چی انسان است، انسان کسته برای آلترناتیو پیدا نه. مثلا مثال تکنولوژیکال اینویشنز که ماده اینا مثلا سیل فون ماده، موبایل فون ماده، اینترنت که ماده که مردم اینتراکشن که مونه اینی مثلا کسته کم امو چیزار کسته از غول کم کده. مثلا کسته چرا د اختیار است توی کمیونیکیشن و کنترل کسته د پیش است. است اگر شما گم رویه بدلی میشه، لیکن بعضم کسته یور کم میتیگیت مونه. میتیگیت مطلب کسته دزی که مطلب بر کم رفتار از اور کسته میتونه، اثرات از اور کسته میتونه کم از بلی چیزا کسته کم کنه. خود دوستا کسته ویدیو در راز میشه یک چند اکسپکتی دیگه هم کسته داشت. ما خود آبادی والا را بچه دویچه والا را گفتم که سراچی که کراود که میشه و استیستی آبادی تر میتونه ریورس کنه، شرینک کنه، خاطر ذکر رویه چینج میشه. همز خاطر اگر تو بچه دوهیه چه احتیاجی طرف دیگه چیزام که تبدیل شد اون میتونه معاشره استر بسیار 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 دمنی چیزا که موری کسته بسیار بریشی خطرناک نتایج کسته زمانیزو کسته داشته باشه. پس مردمایی که چیزار خبر نیو صرف اقتصادی اسپکت تو کنم که انگار اولاد که نمیتونین نکن دیگه، بس نتیجهش این میشه که اولاداشم انت د غربت مایه تو خونی سپند دودمونه اینی ترمونه اونی ترمونه. لیکن دیگه طرفش هم کسته تو باید توخ کنی که اگر معاشره کسته رویای مردم بدلیش، جنسی رویای مردم کسته بدلی شد یا مثلا کراود کی نفسیاتی یا چیزا که برای تو پیدا میتونه او کسته اثرات از کجا بر. خب دیگه نال ما گفتم که این پرکتیکالیتی یوتوپیا هم کسته برایشون گفتم که توخ کو نه مذهب توالت نیسته نه هنوز ساینس و تکنولوژی کسته ایرچنج آورده نیسته و او از خود یک وجوهات داره. البته مو کسته پیشرفت میتونی مطلب دفعه که یک چیز ناکام میشه انسان ها کسته برای زو کسته بهتر سولوشنز کسته برای زو پیدا. معنا میگم که ناممکن است شاید مو انسان ها در آینده برای زو کسته سولوشن پیدا کنه، لیکن فی الحال مو کسته انسان هایی که چای که مذهبی باشه، چای که من دنیای ساینس و تکنولوژی باشه، متوالی گوت سولوشن نداره که یوتوپیا کسته جور کنه. چرکی انسان صرف معیشت ضرورت انسان نیست، صرف این نیست توی اقتصادی طور پر که پورا بودی بس پورایی نه. انسان کسته نفسیاتی ضروریات هم داره، انسان معاشرتی ضروریات هم داره. اینی چیزا هم کسته ضرورت انسان هست که او چیزا وقتی که مذهب که ما یا فر مثال ساینس و تکنولوژی ولا نظریه سیاسی که ما اونو چیزای انسان را کس از غول ایگنور شده ولی کسته. خب به هر حال دوستا ما کسته کوشش کردم، تلاش کردم که در بهترین اندازه اکسپلین کنم، لیکن خو لازمی است
هر کس مطلب اندازی اکسپلین کدوشی یک رنگ نیست. برای بعض دوستا شاید گبایز قابل فهم باشه، برای بعض دوستا کس شاید استایلی که ما اکسپلینم شاید زیاد قابل فهم نباشه. مزو خاطر اگر بعض چیزایشی ویگ است برایشون قابل فهم نبوده، شما کسته میتونین در صورتی وایس چیزا کسته پیغام بریز ببرسن، در صورتی آدیو میسیج کسته یا در صورتی کامنت کسته. ما کسته کوشش نم که ابهامات دور کنم، یا که اگر شما کو سوال دارین در ذهن چون یا بهتر آیدیا دارین یا حتی که اعتراض دارین، در هر سال در هر صورت از ما کسته اگر برسنین ما کسته خوشحال میشم. یک جهان تشکر.